سلام همه فوتبال دوستان، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو فوتبالی دیگه. توی این ویدیو ما میخوایم در واقع بازی‌های در واقع دور آخر انتخابی در واقع جام جهانی توی آسیا رو پیش بینی کنیم و توی ویدیو قبلی من میرفتم در واقع جدول رو نگاه می‌کردم بر اساس رتبه‌ای که تیم‌ها در واقع توی جدول دارن و انگیزه‌ای که دارن میومدم صحبت می‌کردم و بعد آخر پیش بینیمو میگفتم و ویدیو طولانی میشد و شما هم حوصلتون خارج بود. برای همین تصمیم گرفتم که دیگه توی ویدیو اون آنالیز و اون تجزیه تحلیل رو نیارم، فقط مستقیم برم سر در واقع پیش بینی و پیش بینی میگم که شما هم مسلما فکر کنم اینجوری دوست داشته باشین که من دیگه زیاد صحبت نکنم، مستقیم برم سر اصل مطلب و پیش بینیمو بگم. خب بریم بازیای در واقع دور آخره در واقع انتخابی جام جهانی رو بگیم که پیش بینیامون رو بگیم ببینیم که به چه صورته. بازیایی که من نگاه کردم همه بازی‌ها بجز بازی عمان و فلسطین بقیه بازی‌ها تدارکاتیه، یعنی به صورت حالت دوستانه مانند داره، یعنی دیگه عملاً تکلیف تیم‌ها مشخص شده. تکلیف تیمایی که مستقیم صعود کردن به جام جهانی و تکلیف تیمایی که در واقع رفتن پلی آف مشخص شده، بجز فقط یک گروه در واقع فکر کنم در واقع گروه بی باشه. حالا بذار نگاه کنم، فقط گروه بی مسابقات میده که فقط یه تیم بین عمان و فلسطین، یکی از این دو تیم میرن مرحله پلی آف. بقیه بازی‌ها دیگه حکم در واقع تدارکاتی داره. وقتی بازی‌ها حکم تدارکاتی پیدا می‌کنن، حکم دوستانه پیدا می‌کنن، دیگه پیش بینیشون خیلی سخت میشه. یعنی شما به راحتی نمی‌تونی اینجوری بازی‌ها رو پیش بینی کنی. پیش بینی فقط زمانی شما می‌تونی با دقت بازی‌ها رو پیش بینی کنی که بتونی در واقع یه دلیلی، یه انگیزه‌ای برای در واقع اون تیم وجود داشته باشه که شما بخوای روی اون بازی در واقع با دلیل منطق بیای پیش بینی تو انجام بدی. مثلا اگه الان ما اینجا فلسطین و عمان هر دوتاشون، الان عمان 10 امتیازیه و فلسطین 9 امتیازیه، هر کدوم حالا اگه بازی مساوی بشه یعنی عمان با یه مساوی هم میره پلی آف، ولی فلسطین حتما باید ببره بازیشو و بازی تو زمین فلسطین هم برگزار میشه. و اینجا دیگه پیش بینی برای این بازی مثلا شما میتونید پیش بینی کنید که آقا فلسطین بازی رو نمیبازه، احتمال بردش هم زیاده، یعنی برد مساوی فلسطین خیلی احتمالش زیاده تا برد عمان و به نظر من فلسطین بازی رو میبره، میتونه بره مرحله پلی آف و عمان رو میتونه شکست بده. یا اگه بخواید خیلی دیگه سیف به قضیه نگاه کنیم، برد مساوی فلسطین در واقع مطمئن تره و کسایی که بخوان این بازی رو پیش بینی کنن این که فلسطین بعید میدونن این بازی رو ببازه و احتمال بردش هم خیلی زیاده و یه جوری بازی فینال گونه هست بین عمان و فلسطین و هر کدوم حالا ببرن میتونن در واقع جایگاه خودشون رو مستحکم‌تر کنن به عنوان تیم دوم صعود کننده مرحله پلی آف و عمان که یه مبایع مساوی صعود میکنه ولی فلسطین حتما باید ببره. اما بقیه بازی‌ها حکم تدارکاتی دارن، یعنی من الان پیش بینیامو که مطرح میکنم و میگم احتمال اینکه اشتباه در بیاد خیلی زیاده و اینجور بازی‌ها رو پیش بینی کردنشون خیلی سخته. حالا ما پیش بینی خودمون رو میگیم، احتمال اینکه اشتباه در بیاد هم زیاده. من دارم میگم اینا چون بازی‌هایی که حکم تدارکاتی دارن پیش بینیشون واقعا سخته. ژاپن و اندونزی که احتمال برد ژاپن زیاده با توجه به اینکه اندونزی دیگه انگیزه‌ای نداره و صعود کرده مرحله پلی آف و مستقیما نمیتونه بره. خب ژاپن احتمالاً این بازی رو میبره. هر دو تیم گل میزنن هم احتمالش خیلی زیاده چون ژاپن هم نمیاد که در واقع همه صدش رو بذاره و هر دو تیم گل میزننش احتمالش خیلی زیاده. بازی بعدی کره جنوبی و کویت که کره جنوبی بازی رو میبره و کویت هم دیگه میگم حذف شده، الان صعود هم نمیکنه. چین و بحرین هم که احتمال زیاد چین هم بتونه بحرین رو ببره و با اینکه حالا میگم حذف شده کامل، حداقل یه گل رو چین به نظام بحرین میزنه، یعنی یه گل رو حتما ما داریم تو این بازی و فکر می‌کنم یه گل رو چین بزنه تو این بازی. حالا برد یا مساوی شو حالا یه مقدار 50-50 چون میگم تیم‌ها هیچ انگیزه‌ای ندارن، ولی یه گل چین رو من پیش بینیشو میکنم که یه گل بتونه بزنه. قرقیزستان امارات هم بیشتر کف ترازو به سمت امارات و بازم این بازی از اون بازیایی که میگم همه بازی دوستانه یه جورایی دیگه، بازم احتمال اینکه هر دو تیم گل بزنن زیاده، یعنی هم قرقیزستان بتونه گل بزنه هم امارات، یعنی هر تیم گل بزننش خیلی احتمالش زیاده و بیشتر حدس میزنن امارات کفه ترازو به سمت امارات باشه، برد مساوی امارات یا هر دو تیم گل میزننش احتمالش خیلی زیاده. ازبکستان قطر هم که این تکلیف میگم این گروه ها مشخص شده و در واقع قطر با امارات رفتن مرحله پلی آف و بازی دیگه براشون زیاد اهمیتی نداره، احتمالش هست قطر بازی رو ببره و این بازی هم به نظر من هر دو تیم گل میزننش احتمالش خیلی زیاده و هم ازبکستان احتمالی که بتونه گل بزنه هم قطر، چون تو بازیایی که در واقع حکم تدارکاتی دارن فشار روی بازیکنان نیست و خیلی راحت‌تر بازی میکنن. برای همین توی بازی‌های این مدلی که حکم دوستانه داره گل‌ها زیاد رد و بدل میشه. این بازی هم احتمالاً که هر دو تیم گل بزنن زیاده. بازی بعدی ایران کره شمالیه که دیگه با این میگم قرنی برگشتی میگه که چون بازیکن تیم ملی در واقع صعود کردن به جام جهانی دیگه انگیزه ندارن، برای همین بازی خوب بازی نمیکنن و میبازن
آقا شما که مثلا این مدل اینجوری میگی، حداقل بازیکنان جوون میدون بده که هم انگیزه داشته باشن خودشون نشون بدن. خودش برگشته میگه که بازیکنان تیم ملی برای اینکه چون صعود کردن دیگه انگیزه‌ای ندارن که مثلا حالا ببرن، برای همین ما میبازیم. خب شما که میگی انگیزه ندارن، حداقل بازیکنان جوون میدون بده. بازیکنان تا حال میدون ندادی، بازیکنانی که خیلی جوونن، از بازیکنان خیلی جوون استفاده کن که اونا حداقل بیار انگیزه داشته باشن که خودشون رو نشون بدن، بلکه 2 تا گل بزنن. مطمئن باشن اگه ما جلوی قطر با جوونامون بازی می‌کردیم و این حالا پیرپاتالا رو می‌ریختن بیرون و 2 تا بازیکن جوون می‌ذاشتن، مسلما ما به قطر نمی‌باختیم. فکر نکنم این بازی هم مثل بازی قطر گند بزنن. فکر کنم کره شمالی رو بتونن ببرن با پیرپاتالا. امیدوارم حداقل جلوی کره شمالی از بازیکن جوون استفاده کنه که بعید می‌دونم انقدر دل جرأت داشته باشن. اصلا کلا مربیای ایرانی ترسو و بزدلن. بازی بعدی که حساس ترین بازی در واقع دور آخر هست که بازی فینال گونه هست، فلسطین و عمان، که این پیش بینیش گفتیم برد مساوی فلسطین مطمئن تره و حس میزنم فلسطین بتونه عمان رو ببره. حالا خیلی بازی سختیه در واقع این بازی. اردن و عراق که میگم این بازی هم حکم دوستانه داره، بیشتر کفه دراز به سمت اردنه و برد مساوی اردن. بازم این بازی هم از اون بازیایی که میگم هر دو تیم ممکنه گل بزنن. بازی آخرم که عربستان و استرالیا است که این بازی هم احتمال اینکه هر دو تیم گل بزنن خیلی زیاده و میگم تیم‌ها دیگه تکلیفشون مشخص شده و این بازی هم بیشتر کفه ترازو به سمت عربستانه و احتمالی که عربستان ببره خیلی زیاده و پیش بینی من برد مساوی عربستانه و هر دو تیم گل میزنن هم احتمالش خیلی زیاده. در واقع بازیایی که ما گفتیم، من گفتم سریع اینا رو بگم که برای شما حوصله سربر نباشه و بازیایی که حکم دوستانه دارن پیش بینیشون خیلی سخته، ممکن اشتباه در بیاد و اینجور بازی معمولا گل‌های زیادی رد و بدل میشه چون فشار روی بازیکنان نیستش. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. این ویدیو هم حالا ما سعی می‌کنیم بازی‌های جام باشگاه جهان هم پیش بینی کنیم و منتظر پیش بینی‌های ما توی بازی‌های حساس‌تر باشین. فقط من یه دلخوری دارم اینه که حالا نمیدونم به خاطر کوچیک بودن این کانال هست، به خاطر حالا چه مشکلی هست، این که من حالا پیش بینی‌های دقیقی که انجام میدم مخصوصا بازی‌های لیگ ملت اروپا رو ما با دقت فوق‌العاده پیش بینی کردیم، بازی در واقع فینال لیگ قهرمانان رو با دقت فوق‌العاده پیش بینی کردیم. یعنی این ویدیوهای من رو اگه مثلا خیلی یه جمعیت مثلا 2000 نفر 3000 نفر اگه بتونن ببینن، واقعا همشون حیرت زده میشن و حالا شانس بعد شانسی که من دارم این که هنوز کانالم کوچیکه و چش نمیاد و ممنون میشم که لایک کنین حتما ویدیوها رو. اگه میخواین از من حمایت کنین ممنون میشم که لایک کنین، بلکه این کانال زودتر بیاد بالا و بتونیم در واقع دوره هم پیش چالش پیش بینی داشته باشیم و از فوتبال ها لذت ببریم. مرسی که تا این ویدیو با من بودی. تا یه ویدیو فوتبال دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.